امشب در 24 افشای جزئیات تازه از عملیات مشترک آمریکا و اسرائیل در ایران. واشنگتن پست میگه ترامپ همزمان با مذاکره همکاری اطلاعاتی با اسرائیل رو برای حمله به ایران پیش می‌برده. I think he just wanted to impress upon me that he was a god among men, quite frankly. روایتی تازه از پشت پرده حکومت علی خامنه‌ای. کاترین شکدم در گفتگوی اختصاصی با ایران اینترنشنال احتمال جاسوس بودنش رو رد نکرده. او میگه رهبر جمهوری اسلامی خودش رو در موضع خدا میدونه. و تاکید دوباره حسن روحانی درباره غافلگیری حکومت در جنگ 12 روزه. رئیس جمهوری پیشین ایران میگه معتمدان تصمیم ساز حمله رو ناممکن میدونستن. از استودیوی ایران اینترنشنال این 24 است با فرداد فرهزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. واشنگتن پست در گزارشی تازه جزئیات تازه‌ای از عملیات اسرائیل در ایران موسوم به نارنیا رو افشا کرده. عملیاتی که اسرائیل با هدف کند کردن برنامه هسته‌ای جمهوری اسلامی به دنبال کشتن دانشمندان هسته‌ای در ایران بوده. گزارش میگه فهرست اهداف اولیه این عملیات شامل 100 دانشمند و محقق هسته‌ای بوده که بعداً کاهش پیدا کرده. بر اساس این گزارش در جریان عملیات نارنیا موساد از یک سلاح ویژه و بیش از 100 عامل ایرانی استفاده کرده. در این گزارش آمده دونالد ترامپ همزمان با مذاکره با تهران همکاری اطلاعاتی و نظامی با اسرائیل برای حمله به ایران رو هم پیش می‌برده. همکارم آرش علایی از کنگره آمریکا با ما. چه جزئیات جدید و جالبی در این گزارش دیده میشه؟ به بخش‌های عمده‌ای از این گزارش ما از قبل هم می‌دانستیم، مثلا هماهنگی‌هایی که بین آقایان ترامپ و نتانیاهو صورت گرفته است از روز اولی که دور دوم ریاست جمهوری ترامپ شروع شده است، صحبت‌هایی که با هم کردند. این گزارش می‌گوید آقای نتانیاهو آمده است و 4 مدل در واقع گزینه گذاشته است جلوی رئیس جمهوری آمریکا برای حمله به جمهوری اسلامی. اسرائیل مستقیم حمله کند، دوتایی با هم حمله کنند، اول اسرائیل حمله کند بعدا آمریکا حمایت کند، یا اصلا امریکا از اول حمله کند و برود جلو. و بعد از اینکه این گزینه‌ها هم جلوی میز رئیس جمهوری آمریکا گذاشته است، چند روز طول کشیده است با هم صحبت کردند، گزینه‌هاشون انتخاب کردند، ماه‌ها گروه‌ها و کمیته‌های زیر دست دفتر نخست وزیر اسرائیل و کاخ سفید کار کردند روی این طرح و برنامه. و بعد اون بخشی که در واقع تلاش دیپلماتیک دولت ترامپ هست برای که جمهوری اسلامی رو یک تلاش کنند به یک توافق دیپلماتیک دست پیدا کنند و دو، حالا اگه توافق هم نمیرسن حداقل سر جمهوری اسلامی رو در واقع گرم نگه دارن و جمهوری اسلامی متوجه نشود که چه اتفاقاتی دارد پشت پرده میافتد، برای اینکه بتوانند حمله موفقی انجام بدهند. این جزء بخش‌های جدیدش است. همونجور که شما گفتید راجع به عملیات نارنیا صحبت می‌کند، اینکه اسرائیلی‌ها اول تصمیم گرفته بودند نزدیک 100 نفر اسم جمع کرده بودند، بعد این 100 نفر رو کم می‌کنن، میگن خب فقط بریم سراغ اون کسایی که مغز متفکر اصلی هستند. و تیتر این گزارش هم در واقع همین است، برین تراست، در واقع قدرت ذهنی پشت برنامه هسته‌ای جمهوری اسلامی رو هدف قرار خواستند بدن در عملیات نارنیا. و بعد توضیح داده است که در عملیات نارنیا چگونه در چه روزی کدوم دانشمند هسته‌ای کشته شده است، کجا کشته شده است. مثلا تهرانچی که یکی از افرادی بود از دانشمندان برجسته فیزیک نظری جمهوری اسلامی، در طبق این گزارش میگوید که در یک مجتمعی زندگی میکرد به اسم مجتمع اساتید یا پروفسورز کامپلکس. حالا فارسی دقیقش رو شاید همون نباشد، ولی مجتمع اساتید طبقه ششم بوده است. موشک دقیقاً رفته است تو پنجره خانه ایشون. و بعد افراد دیگری که یکی فیزیکدانای هسته‌ای نظری بودن، برخیشون در تهران بودن، برخیشون در شمال بودن. گزارش بخشایش هم اشاره دارد به اینکه وقتی این حملات رو انجام میداده است اسرائیل از چه سلاحایی استفاده کرده است. اشاره کردی به اینکه یک سلاح جدید استفاده شده است. این سلاح جدید دقیقاً توضیح نداده است در این گزارش که چیست، ولی استفاده کردن از سلاح‌های جدید، استفاده کردن روش‌های جدید، استفاده کردن از یک شبکه گسترده
مخبرها و جاسوس‌های ایرانی و اسرائیلی در داخل خاک ایران برای که بتوانند به این اهداف برسند و به نظر میاد که اسرائیلی‌ها توانستن با موفقیت کامل این اهداف رو مورد هدف قرار بدن، با اینکه طبق گزارش واشنگتن پست در برخی از موارد به غیر نظامیان هم ضربه خورده از فرداد. غیر نظامیانی هم بودند که بیگناه بودند و در حملات اسرائیل به دانشمندان هسته‌ای جمهوری اسلامی بر طبق اطلاعات این گزارش کشته شدند. ممنونم از تو. همکارم آرش علایی از کنگره آمریکا. گزارش واشنگتن پست در حالی که همزمان اسرائیل هیوم میگه در جریان جنگ 12 روزه اسرائیل با کمک آمریکا ضربه سنگینی به برنامه هسته ایران وارد کرده، اما شواهد نشون میده تصمیم گیران در تهران از فکر دستیابی به توان هسته‌ای بازدارنده عقب نشینی نکردند. همکارم بزرگمهر شرف الدین رئیس بخش دیجیتال ایران اینترنشنال از استودیو دیگر ما در واشنگتن به ما پیوسته. بزرگمهر، چقدر میشه با دقت و قاطعیت گفت که این جنگ 12 روزه توسعه برنامه هسته ایران رو به شکل معناداری متوقف کرده یا واقعا جمهوری اسلامی میتونه دوباره اون رو بازسازی کنه؟ ببینید، تخریب برنامه هسته ایران به نظر من سه قسمت داشت. اول خب حمله به فوردو، نتنز و اصفهان که خب زیر ساخت‌های هسته ایران رو از بین برد. حالا خود آقای ترامپ میگه نابود کرد، اما خب کارشناسای دیگه هستن که میگن سالها به عقب انداخت. این بخش اول که فکر میکنم هیچ کسی نمیتونه انکار بکنه آسیب جدی که دیده. قسمت دوم هدف قرار دادن دانشمندان هسته‌ای بودش. این خب خیلی بخشا هستش که خود جمهوری اسلامی گفته که این دانشمندان قابل جایگزینی هستن، میشه اونا رو جایگزین کرد با افراد دیگه‌ای و نسل‌های دیگه‌ای که خواهند اومد. این شاید خیلی سخت باشه، به خاطر اینکه ببینید در نهایت خیلی از این اتفاقات و این مسائلی که حالا در تاریخ اتفاق میفته خیلی بر اشخاص متکی هست. یعنی ایران مثلا هیچ وقت نتونستش فخریزاده رو جایگزین کنه. قاسم سلیمانی رفتنش و کشته شدنش آسیب خیلی زیادی به نیروی قدس سپاه زد و این 10 نفر 12 نفری که به طور خیلی مشخص از میان 100 نفر انتخاب شده بودن، حذفشون خب خیلی آسیب زیادی میتونه به برنامه هسته‌ای ایران برسونه. اما همزمان یادتون باشه که همزمان میتونه هزینه این برنامه هم ببره بالا. یعنی اگه کسی هستش که الان فرد جوانی هست در دانشگاه هستش میخواد وارد تحصیلات فیزیک هسته‌ای بشه، الان با تردید بیشتری به انتخاب رشته‌اش و شغلش فکر خواهد کرد. از این جهت فکر میکنه که شاید این امضا کردن حکم مرگش باشه. با این کار اسرائیل هزینه برنامه هسته‌ای ایران بالا برد. نکته سومی که خیلی بهش کم توجه شده، برنامه اسرائیل برای اول سرقت و بعد نابودی اسناد هسته‌ای و تحقیقات هسته‌ای هستش که در این مدت سعی کردش جاهایی که دانش هسته‌ای ایران در اونجا ذخیره شده هم مورد هدف قرار بده. بعضی میگن کپی وجود داشته، اما خود اسرائیل میگه که ما حتی مطمئن بودیم که مثلا در مورد سرقت اسناد هسته‌ای کپی‌هایی وجود نداشته و نفوذ اطلاعاتی اسرائیل اگه میدونسته جای اسناد کجاست، احتمال زیاد جای کپیاش هم میدونسته. این میتونه آسیب سوم باشه که میتونه بازسازی برنامه هسته‌ای ایران رو خیلی سخت و با تأخیر مواجه بکنه. بزرگ، به کرات از مقامات جمهوری اسلامی شنیدیم، به خصوص بعد از جنگ 12 روزه که میگن اعتمادی به ایالات متحده وجود نداره برای اینکه در وسط مذاکرات همراهی کرده با اسرائیل برای حمله به ایران و تأسیسات هستش. الان این گزارش هم به شکلی داره این رو تایید میکنه که در جریان دیپلماسی برنامه‌ریزی برای حمله به ایران هم وجود داشته. درسته. من فکر میکنم جمهوری اسلامی اینجا داره دو مبحث رو با هم دیگه خلط میکنه. یکی بحث غافلگیریه، یکی بحث فریب. ببینید هر دولتی در حالی که داره مذاکرات انجام میده واسه گزینه نظامی هم برنامه‌های انجام خواهد داشت. مثلا الان اگه ترامپ داره با روسیه برای صلح اوکراین برنامه‌ریزی میکنه، به معنی نیستش که گزینه‌های نظامی رو کنار گذاشته باشه. یا حتی زمان اوباما وقتی که داشتش درباره برجام صحبت میکرد با جمهوری اسلامی، ما میدونیم که خود اوباما داشت برنامه ریزی میکرد برای حمله به تأسیسات هسته‌ای به خصوص فوردو و شبیه سازی کرده بودن
حمله به فوردو رو و اصلا میدونیم که بمب‌های که الان استفاده شد در جنگ 12 روزه در زمان اوباما بودش که طراحی شد. واسه همین خود جمهوری اسلامی هم این کار کرده، مثلا در زمان انتخابات برای سرکوب شورش‌های بعد از انتخابات برنامه‌ریزی میکنه، یا در زمان مثلا مذاکرات با کردها بوده که همزمان به کردها حمله کرده. ببینید این که همزمان با مذاکرات دولت‌ها برای گزینه‌های نظامی برنامه‌ریزی بکنن یک چیز عادیه، اما جمهوری اسلامی چون اینجا غافلگیر شد، این غافلگیری رو میخواد به فریب نسبت بده. ببینید عملیات آمریکا و جنگ 12 روزه جنبه‌های فریب داشت، همونطور که در مقاله واشنگتن پست بهش اشاره میشه. مثلا میگه که دعوایی که و اختلاف نظری که بین نتانیاهو و ترامپ وجود داشت و در رسانه‌ها واجبش گزارش میدادن، اون یک دعوای ساختگی بود که ایرانو فریب بده و فکر کنه که فعلا حمله مشترکی وجود نخواهد داشت. ما میدونیم که در جنگ 12 روزه وقتی هواپیمای B2 به سمت ایران حرکت کردن، 8 هواپیمای B2 هم به سمت غرب پرواز کردن به سمت پایگاه دیگو گارسیا، واسه اینکه جمهوری اسلامی رو فریب بدن. جمهوری اسلامی فکر کنه که نه، اینا هواپیماهای B2 هستن که دارن میرن در یک پایگاه‌ها مستقر بشن. ترامپ در جریان جنگ 12 روزه از فریب استفاده کرد، اما دیپلماسی به نظر من فریب نبوده. این مقاله هم نشون میده که ترامپ 3 روز بعد از جنگ، یعنی 15 ژوئن، یک نامه به خامنه‌ای مینویسه و یک سری شرط میذاره، میگه اگه شما برنامه هسته‌ایتون رو متوقف بکنین، فوردو و کلاً تغییر ساختاری بدین، من حاضرم همه تحریم‌ها رو از جمهوری اسلامی بردارم. یعنی هنوز گزینه دیپلماسی در وسط جنگ روی میز بوده و گزینه‌ای بوده که ترامپ مسلماً اولویتش با اون بوده. ممنونم از تو. همکارم بزرگمهر شرف‌الدین، رئیس بخش دیجیتال ایران اینترنشنال. کاترین شکدم در مصاحبه‌ای با اشکان صفایی، خبرنگار ما در اسرائیل، اتهام همکاری با موساد رو به طور صریح رد نکرده. کاترین پرز شکدم گفته در سفر به ایران با مقامات ارشد جمهوری اسلامی از جمله ابراهیم رئیسی، حسن روحانی و حتی علی خامنه‌ای هم دیدار داشته. شکدم که در ایران بعد از همکاری با رسانه‌های نزدیک به جمهوری اسلامی از جمله سایت علی خامنه‌ای در ایران شناخته شد، گفته در جریان جنگ 12 روزه با اسرائیل مقامات جمهوری اسلامی عملاً نتونستند واکنش موثری نشون بدن. 12 روز تمام دستشون پشتشون بسته شده بود و فقط تماشا می‌کردن که ما داریم چه می‌کنیم. تصویر زیبایی بود، دلگرم کننده بود. 12 روز وقتی موسی اومد و بلایای مصر نازل شد، هر مهر و نشان قدرت باید شکسته می‌شد تا بنی اسرائیل بفهمن که بله، خودشون میتونن به سوی آزادی گام بردارن. و فکر میکنم در جنگ 12 روزه همین شد. اولین مهر قدرت شکسته شد، مهرای دیگه هم پشت سرش هستن. بعضیا میگن چرا اسرائیل کار بیشتری نمیکنه؟ چرا به نجات ایران نمیاد؟ اسرائیل قرار نیست بیاد و ایرانی‌ها رو نجات بده. ایرانی‌ها خودشون میتونن این کار رو بکنن. شما یه رهبر دارین، شاهزاده رضا، که وارث مشروع تاج و تخت ایرانه. پشت سر اون بایستید، برید و آزادی خودتون رو پس بگیرید. کاترین شکدم در همین حال در این مصاحبه اختصاصی بحث جاسوسی برای اسرائیل رو هم رد نکرد. بذار با سوال اساسی شروع کنیم. آیا کاترین شکدم جاسوس موساده؟ این رو باید از خود موساد بپرسید. همراه هستیم با خود خبرنگارمون اشکان صفایی از حیفا که این مصاحبه رو انجام داده. کاملش رو هم در ایران اینترنشنال میتونید ببینید. مصاحبه جالبی هست. اشکان، میدونیم که بالاخره نفوذ اطلاعاتی اسرائیل در ایران بسیار زیاد بوده، جنگ 12 روزه هم مؤید همین هست، ولی شاید کاترین شکدم به خاطر اینکه چهره رسانه‌ای هست علنا در موردش حرف میزنه، خیلی یک نماد به شکلی تحقیرآمیزتر برای جمهوری اسلامی است، به خصوص که تا بیت رهبری هم نفوذ کرده بود. درسته فردا. ببین کاترین شکدم همونطوری که حالا در یک بخش کوچکی از مصاحبه که الان پخش شدیم و فردا بینندگان میتونن کامل اون رو ببینند، رد نمیکنه و تایید هم نمیکنه که جاسوس موساد بوده یا هست. حالا
این موضوع مهمیه. اما آنچه که مشخص هست درباره کاترین شکدم این هست که ما هیچ کسی رو نداریم در بین خارجی ها، در بین کسانی که به این شکل صحبت میکنن که تا این حد توانسته باشه نه تنها در واقع به اتاقهای قدرت در ایران نزدیک بشه، بلکه به اندرونی قدرت در داخل جمهوری اسلامی وارد بشه. رابطه‌ای که کاترین شکدم در طول مدت باید گفت خیلی کوتاهی در ایران بوده، یعنی کل مدت حضور او در ایران، آن چیزی که خودش میگه و آن چیزی که پیشتر هم گفته شده حتی به نظر میاد که به 1 ماه هم نمیرسه، اما در طول همین مدت او توانسته روی هم رفته باید گفت 1 ماه، در طول همین مدت او توانسته با بسیاری از مقامات جمهوری اسلامی دیدار بکنه، در شب انتخابات بره و با ابراهیم رئیسی صحبت بکنه، با دیگر مقامات جمهوری اسلامی و از همه مهمتر با علی خامنه ای او دیدار کرده. در بخشی از این مصاحبه من از او پرسیدم، گفتم که فاصله تو با خامنه ای چقدر بود و گفت فاصله من همین قدری بود که الان بین من و تو هست، با فاصله 1 متر 1.5 متر ما نشسته بودیم در اون مصاحبه، بالا کمی شاید چند سانتی متری کمتر یا بیشتر در اون فاصله از علی خامنه ای قرار بگیره. ما هیچ کس دیگری رو نمیشناسیم که در این در واقع سطح نفوذ کرده باشه به راهروهای قدرت در جمهوری اسلامی و بعد بیاد و درباره اون صحبت کنه. و باز هم میگم از همه مهمتر خامنه ای بارها در این مصاحبه به اسم خامنه ای اشاره کرد. یک بخشیش رو با هم دیگه بشنویم و برگردیم. از من پرسید آیا من فکر میکنم خدا نسل کشه یا نه؟ گفتم نه. اون گفت متوجه نمیشم چرا مردم من رو اینطور خطاب میکنن. تو دلم گفتم عجب، پس تو خودت رو با خدا داری مقایسه میکنی. یعنی منطقش این بود که چون هر روز آدمو به دنیا میان و میمیرن، این چرخه زندگیه، پس وقتی که اون هم جونی رو میگیره نباید اهمیتی داشته باشه و این نسل کشی نیست، چون در خدمت هدفیه، هدف جمهوری اسلامی ایران. این من رو به شدت تکون داد. از لنین و استالین تا هیتلر یا هر دیکتاتور و فاشیستی رو نگاه کنین، این ادعا که مالک جونها هستی، اینکه خودت رو صاحب حق حیات و مرگ مردم بدونی و اون رو به حق الهی تشبیه کنی، is something next level. مرحله بعدی جنونه. این دیگه عادی نیست. فکر نمی کنم حتی صدام حسین هم چنین لقبی رو برای خودش انتخاب کرده بود، ولی خامنه این رو به سطح دیگه ای رسونده. اون بالاها سیر میکنه. خب من این رو بگم، این تنها جایی نیست همونطور که گفتم که کاترین شکدم به اسم علی خامنه ای رهبر جمهوری اسلامی یا با عنوان رسمیش رهبر انقلاب اسلامی اشاره میکنه. او مسائل دیگری رو هم درباره علی خامنه ای میگه، از جمله حتی وارد در واقع موضوع گرایش جنسی علی خامنه ای هم میشه، گرایشی که او به نوعی اون رو حتی به شکنجه هایی که داخل جمهوری اسلامی داخل زندان ها انجام میشه هم به نوعی مربوط میدونه. کاترین شکدم هم از گذشته میگه، هم از حال و هم از آینده. از گذشته از جمله در جایی به این موضوع باید گفت که در این مصاحبه اشاره میکنه که در چه زمانی بود که او از مقامات جمهوری اسلامی شنیده که جمهوری اسلامی در یک قدمی سقوط قرار گرفت و علی خامنه ای در اون زمان از چه ترفندی استفاده کرد برای اینکه جلوی سقوط جمهوری اسلامی رو بگیره. این رو فردا بینندگان میتونن در مصاحبه کامل ببینن. در جای دیگری در واقع در مورد آینده وقتی که صحبت میشه و حال، او اولا بسیار از زنان ایرانی و از شجاعت بانوان ایرانی تمجید میکنه، تمجیدی که در واقع زنانی که به گفته او شجاعتشون شجاعتی است که در واقع قابل قیاس با شجاعت زنان یا کسان دیگر در جاهای دیگر دنیا نیست. اون میگه وقتی که اونها به تظاهرات میرن، این فرق میکنه شجاعتی که از خودشون نشون میدن با مثلا به تظاهرات رفتن در کشورهای دیگر، حتی کشورهای دیکتاتوری دیگر، وقتی که افراد تظاهرات میکنن. درباره یک جایی شنیدیم که در واقع به قوم بنی اسرائیل و خروجشون از مصر هم اشاره کرد. او به نوعی میگه که
برای اینکه بنی اسرائیل بتوانند بر اساس داستانها از مصر خارج بشن 10 ضربت بر فرعون وارد آمد و به این شکل علی خامنه ای رو با فرعون مقایسه میکنه. میگه الان هم ضربت هایی بر علی خامنه ای و بر نظام جمهوری اسلامی وارد شده، از جمله در جنگ 12 روزه، اما میگه که این ضربت ها باید ادامه پیدا کنه و نهایتا چیزی که بر اون تاکید میکنه میگه که نهایتا سرنوشت مردم ایران به دست خود مردم ایران هست. میگه که مردم ایران نباید ناامید بشن، فاصله چندانی با آزادی ندارند و باید به تلاش خودشون برای آزادی که حق مسلمشون رو ادامه بدن. مطمئنم که مصاحبه دیدنی از خودم هم بی‌صبرانه منتظرم ببینمش. احیانا میدونی فردا چه ساعتی خواهد بود؟ فردا بعد از در واقع اخبار بعد از ظهر اگر اشتباه نکنم میشه 16:10 به وقت یا 16:40 الان دقیقا مطمئن نیستم. به اون زمان در واقع زمانی هست که مصاحبه به طور کاملش پخش خواهد شد. خیلی خب، پس حدود 4:45 به وقت ایران. ممنونم از تو همکارم اشکان صفایی از حیفا با ما. دولت ونزوئلا با محکوم کردن دستور دونالد ترامپ برای محاصره تانکرهای نفتی این اقدام رو تهدیدهای جنگ طلبانه ایالات متحده آمریکا خونده. این واکنش در شرایطی که رئیس جمهوری آمریکا دستور محاصره کامل همه تانکرهای نفتی تحریم شده رو صادر کرده که به ونزوئلا میره یا از این کشور خارج میشه. دونالد ترامپ میگه دولت نیکولاس مادورو به عنوان یک سازمان تروریستی خارجی تعیین شده که در قاچاق مواد مخدر و انسان دست داره. اکنون کارگران نفت از طریق این کمیسیون بین المللی باید برای دفاع از حق تجارت آزاد محصول اصلی صادراتی ما یعنی نفت در هر عرصه بین المللی از جمله از طریق نهادهای چند جانبه و سازمانهای کارگری اقدام کنند. ما باید با صاحبان کشتی در بنادر سراسر جهان صحبت کنیم تا اعتراض را توسط کارگران نفت و گاز و کارگران کشتی‌های تجاری علیه دزدی دریایی آمریکا آغاز کنیم. یک اعتراض بزرگ جهانی و دائمی در راستای دفاع از تجارت آزاد برای ونزوئلا و کل جهان. زیرا دفاع از تجارت آزاد و صلح در کارائیب و ونزوئلا دفاع از تجارت آزاد و صلح برای کل جهان است. مریم رحمتی خبرنگارمون از مقر سازمان ملل متحد در نیویورک به ما پیوسته. مریم، دیگه حلقه رو بسیار آمریکایی‌ها به نظر میرسه تنگ کردن و گمان نمی‌کنم به کمتر از کنارگیری مادورو رضایت بدن. کلا فرداد روی کرده دولت دونالد ترامپ فقط افزایش فشار اقتصادی بر ونزوئلا نیست. این سیاست به طور مشخص بر تضعیف دولت نیکولاس مادورو و زیر سوال بردن مشروعیتش تمرکز داره و این رویکرد نه تنها تصمیم‌های عملی رو در واقع در بر میگیره بلکه در اظهارات عملی علنی چهره‌های نزدیک به ترامپ هم دیده میشه. از جمله سوزی وایلز رئیس دفتر کاخ سفید که در مصاحبه تازه‌ای که با ونیتی فیرز داشته گفته که دولت آمریکا مادورو رو فاقد مشروعیت میدونه و از ضرورت تغییر مسیر سیاسی در کاراکاس هم سخن گفته. در همین چارچوب روز سه‌شنبه ترامپ دستور محاصره کامل نفتکش‌های تحریم شده ونزوئلا رو صادر کرد، اقدامی که میتونه شریان اصلی اقتصاد این کشور رو هدف بگیره. ونزوئلا تقریبا تمام صادرات نفت خودش رو فرداد از طریق دریا انجام میده و هر گونه اختلال در تردد نفتکش‌ها مستقیما بر درآمدهای دولت مادورو اثر میگذاره و این کار در واقع این تصمیم ترامپ و تحریم‌ها در کنار هدف قرار دادن قایق‌های مشکوک به انتقال مواد مخدره که در دریای کارائیب همچنان ادامه داره و در هفته‌های گذشته هم ما شاهد این حملات دولت ترامپ بر این قایق‌ها بودیم. میدونیم که دولت مادورو و خود شخص مادورو از قاچاق مواد مخدر هم داره نفع میبره و به هر حال اینا همه برای فشار بر دولت کنونی کاراکاس هستش. به هر حال این تصمیم تنش میان واشنگتن و کاراکاس رو وارد مرحله تازه‌ای کرده. در مقابل دولت آمریکا میگه که سیاست فشار حداکثری با هدف وادار کردن دولت مادورو به تغییر رفتار
ساختار سیاسی و یا هم فراهم شدن زمینه برای بازگشت روندهای دموکراتیک در ونزوئلا به هر حال دنبال میشه. همچنین باید بگم که تحریم‌های جدید آمریکا فراتر از اقدامات قبلی هستش که ما در مورد قایق‌ها می‌دیدیم یا دیگر تحریم‌هایی که ما شاهد بودیم، مخصوصاً اون نفتکشی که قبلاً در واقع گرفته شد در دریای کارائیب و تحریم اعضای خانواده‌های مادورو. و حالا می‌بینیم به طور مشخص شبکه حمل و نقل، بیمه و فروش نفت ونزوئلا را هدف قرار میده. وزارت خزانه‌داری آمریکا اعلام کرده که هر نفتکش، شرکت کشتیرانی یا بیمه شرکت بیمه یا واسطه‌ای که در انتقال نفت ونزوئلا نقش داشته باشه ممکنه که مشمول تحریم‌های ثانوی هم بشه، تحریم‌هایی که میتونه دسترسی شرکت‌ها و حتی کشورهای ثالث به نظام مالی آمریکا رو محدود بکنه. حالا خیلی‌ها در آمریکا و همچنین در منطقه به این باور هستند که در روزها و هفته‌های آینده این درگیری‌ها و تنش‌ها امکان داره که حتی بیشتر هم بشه بین کاراکاس و واشنگتن. فردا مریم رحمتی، خبرنگارمون از مقر سازمان ملل متحد در نیویورک، ممنونم. در همین حال جروسلم پست در گزارشی نوشته اقدام دولت ترامپ در مورد محاصره نفتی ونزوئلا، ایران و دیگر کشورهایی رو که با کاراکاس در حوزه نفتی همکاری دارند تحت تاثیر قرار میده. بر اساس این گزارش از زمان توقیف نفتکش اسکیپر 4 نفتکش مرتبط با جمهوری اسلامی که عازم ونزوئلا بودند مسیرشون رو تغییر دادند. جروسلم پست میگه این اولین بار نیست که آمریکا جریان نقل و انتقال محموله‌های نفتی ایران در نزدیکی ونزوئلا رو مختل میکنه و قبلا در سال 2020 هم یک محموله متعلق به سپاه پاسداران در مسیر انتقال به ونزوئلا رو توقیف کرده بود. شکریا برادوس، پژوهشگر امنیت بین‌الملل و سیاست خارجی از واشنگتن با ماست. خانم برادوس، به گمانم جغرافیاش هم مهم هست، اینطور نیست چون جمهوری اسلامی وقتی به چین داره صادراتی انجام میده یا با کشورهای منطقه تعاملاتی داره، بالاخره آبهایی هستش که ایالات متحده آمریکا درسته که در اونجا هم قدرتش رو منعکس میکنه، اما قابل مقایسه با قاره آمریکا نیست. الان آسمان ونزوئلا در دست آمریکاست، آبهای ساحلیش در دست آمریکاست. چقدر این مراودات جمهوری اسلامی و کاراکاس رو عملاً غیر ممکن خواهد کرد؟ جدا از این که شما در مورد جغرافیا صحبت کردی، به نظر من موضوع سرنوشت ونزوئلا مهمه که مقایسهش کنیم با جمهوری اسلامی. در نظر بگیریم اگه برگردیم به همون فشارهای حداکثری که ترامپ در دوره اول در مورد جمهوری اسلامی گذاشته بود، در مورد مادورو هم گذاشته بود. یعنی همون فشارهای حداکثری ترامپ در مورد ونزوئلا در دوره اول شروع شد و در دوره دوم دقیقاً، یعنی شباهتش رو میخوام توضیح بدم، وقتی که بعد از ترامپ بایدن اومد، بایدن سعی کرد اون فشارهای حداکثری ترامپ رو کاهش بده و بیاد یک گفتگوهایی را با کاراکاس یا با مادورو شروع کنه. دیدیم خب به شورون اجازه داد، یک عقود نفتی باز کرد و 6 ماه به مادورو فرصت داد که یک انتخابات آزاد رو انجام بده، خواست از در دیپلماسی وارد بشه، همون کاری که خب متفاوت‌تر ولی تقریبا میشه گفت همون مسیر با جمهوری اسلامی هم انجام داد و آخرش دیدیم خب بعد از 6 ماه انتخابات مادورو با یک نتیجه هیچ یک از این انتخابات رو قبول نکرد که هیچ رفت در مورد کشوری که باهاش مشکلات سرزمینی داره، در مورد اون ادعای سرزمینی کرد و در داخل کسایی که علیه این ادعای او بودن رو به عنوان خائنین وطن و موضوع ملی‌گرایی اونها رو زندانی، که مخالفان خودش رو زندانی کرد که نتونن در انتخابات شرکت کنن. و بعد که دوباره الان ترامپ به قدرت رسیده، ما داریم شاهد فشارهایی هستیم که این دفعه به نظر من متفاوت‌تر، چون که این دوره‌ای که دارم توضیح میدم فشار حداکثر دیپلماسی شکست خورده و الان در دوره ترامپ هستیم که بعد از این شکست‌های دیپلماسی و فشار حداکثری که دیدیم، الان ما وارد موضوع نظامی داریم میشیم. یعنی جواب نداده هر دو تطرحی که توضیح دادم و الان فشارهای نظامی هست که بیشتر ممکنه مادورو رو از پای در بیاره و قدرتی که و این قطع کردن تمام راههایی که تجارتی که مادورو رو تامین میکنه. مواد مخدر میدونیم خوب از شروع شده از کشتی‌هایی که ناقل مواد مخدر بودن. خب میدونیم مواد مخدر رو ونزوئلا تولید نمیکنه، مسیر
بازار مسیر رد شدن این تولید مواد مخدر هست، چیزی که جمهوری اسلامی هم خب یکی از قاچاقچیان همون احمدی نژاد میگه برادران سپاهی اینها هستن که خب با قاچاق مواد مخدر جمهوری اسلامی نقش توش داره. جمهوری اسلامی از طریق ونزوئلا تامین مادی حزب الله رو داره، حزب الله که در ونزوئلا قدرت داره و اینجاست که مسیر قطع میشه. بعد از قطع مواد مخدری که با این شروع شد ولی نیروهایی که به سواحل نزدیک سواحل ونزوئلا ترام وارد کرد یا فرستاد نشان دهنده این بود که این فقط مواد مخدری است و خب الان هم داریم می‌بینیم در مورد تمام نفت ونزوئلا داره صحبت میکنه که تمام صادراتشو داره قطع میکنه. در مورد شورون هم که توضیح دادم در دوره بایدن خب اجازه داده بودن که 17% از نفت ونزوئلا برای آمریکا میومد. خب شورون با قانون‌های متفاوت بود، 50%ش مال شورون بود، 50%ش رو میداد به ونزوئلا، ولی الان مادورو نمیتونه این نفت هم خب بفرسته. حالا جدا از اینم اضافه کنم خب ما در مورد مادوروی صحبت میکنیم که ممکن در طول تاریخ آمریکا اولین کسی باشه که چنین پولی رو در مورد سرش در جایزه برای سرش گذاشته آمریکا که 50 میلیونه که در مقایسه با صدام حسین یا در بقیه لیدرهایی که براش گذاشته بودن یا دیکتاتورهایی که گذاشته بودن این اولین دیکتاتوریه که چنین پولی رو برای جایزه سرش گذاشتن. حالا جدا از این که تمام کسایی که در آفیسش هستن از وزیر داخلی، وزیر دفاع، تمام اون کسایی که در آفیسش هستن هم براشون قیمتی تعیین شده که این قیمت‌ها با هم 100 میلیون رو رد میکنن. حالا چرا این موضوع مهمه؟ به خاطر اینکه ما در مورد ونزوئلا صحبت میکنیم. حالا من شباهت‌ها رو بیشتر با جمهوری اسلامی که برای بینندگانتون مهمه رو دارم توضیح میدم. شباهتش اینه که در جمهوری اسلامی هم که تمام قدرت به سپاه پاسداران داده شده، در ونزوئلا مادورو همین کارو کرده، تمام قدرت رو به نیروهای نظامی داده و اون تمام تامین‌های مواد مخدری که گفتم از مواد مخدر و از نظر طلا داره تامین میکنه، اون بودجه ها هم به نیروهای نظامی داده. برای همین هم هست که قدرتی که الان مادورو در ونزوئلا حس کرده یک قدرت نظامی با دادن پولی که به نظامیان دور و بر خودش و اون کراپشن یا اون فساد دارایی که باشه الان ونزوئلا که ثروتمندترین کشور در این اوضاع اقتصادی به سر میبره. ممنونم. شکر برادوس پژوهشگر امنیت بین‌الملل و سیاست خارجی از واشنگتن. حسن روحانی رئیس جمهوری سابق ایران میگه اشتباه تصمیم سازان جمهوری اسلامی این بود که احتمال نمیدادن اسرائیل و آمریکا به ایران حمله کنند. روحانی گفته صاحب نظران میگفتن امکان نداره اسرائیل دست به حمله به ایران بزنه چون میدونه که ظرف چند روز منهدم و نابود میشه. و درباره حمله آمریکا هم گفته مسئولان استدلال میکردن در صورت حمله 100,000 آمریکایی در منطقه در پایگاه‌های نظامیشون از بین خواهند رفت. روحانی همچنین گفته جمهوری اسلامی در دوره اوباما در 3 مورد با آمریکا به توافق رسید که یکی از اونها توافق هسته‌ای بود، اما فرصت احیای برجام در دوره بایدن از دست رفت. در همین حال مصطفی طایزاده زندانی سیاسی میگه برای تغییر در ایران نباید منتظر مرگ خامنه‌ای موند و تغییرات میتونه در زمان حیات او رخ بده. طایزاده که با نشریه لوپوین فرانسه مصاحبه کرده گفته اگر اسرائیل و آمریکا به دنبال سرنگونی جمهوری اسلامی باشن فاجعه رخ میده، چه شکست بخورن و چه پیروز بشن. جابر رجبی تحلیلگر سیاسی به ما پیوسته. آقای رجبی، خب اینا سیگنال های ضعیف ولی مهمی هستش که تیپ های روحانی و تاجزاده دارن میفرستن. چقدر به نظرتون شانسی داره اون جریان؟ چقدر میتونه روی حتی حمایت خارجی حساب بکنه؟ درود بیکران. نه مهر سوختن آقای فرداد. مهر سوخته معناش این نیست که مثلا شما بگید که واقعا تو بازی هیچ نقشی ندارن، اما اون کارایی که میخواهن نشون بدن ندارن، اون عضلات رو ندارن، اون قدرت رو ندارن. چند تا چیز مهم رو حسن روحانی نداره، کل اون تیم نداره. یکیش اینه که جایگاه مردمی نداره، مقبولیت نداره. خب او دستش به یک تقریبا میشه گفت مهمترین کشدار بعد از جمهوری اسلامی، مهمترین کشدار در دوره اون بوده. غیر از اون او شخصیتیه که واقعا خیلی شخصیت نامحبوبیه در ایران. مسئله دومیش اینه که خب اگر بخوان طرفای خارجی به این پالس ها دقت کنن، یا باید بیان به جایگاه مردمی نگاه کنن یا به جایگاه های نظامی، یعنی یک شکلی داشته باشه که بگن که اونها میتونن یک آلترناتیو
آلترناتیوی درست کنن در خود داخل سیستم. درست حسن روحانی و همه اینها با هم دیگه تیم امنیتی هستن، اما اون قدرتی که توی هسته اصلی قدرت داشته باشن رو اینها ندارن. یعنی اینها اون جایگاهی رو که شما فکر کنید که مثلا بتونن یک یادگیری توی نیروهای نظامی یا اطلاعاتی رده بالا انجام بدن، ندارن. اما بله، به عنوان کسی که مثلا شاید در یک فضایی بخواهد یک کارهایی رو پروژه‌ای بخواهد انجام بده شاید، اما اگر بخواهد برای خودش نقش بزرگتری ببینه، من فکر می‌کنم خیلی بزرگتر از حسن روحانیه این مسئله. کاملا حرفتون رو میفهمم که شاید اون محبوبیت رو نداشته باشه که طبیعتا نداره، اما بالاخره از خود سیستم هست، نظام رو میشناسه و اون بخش تکنوکرات و عافیت طلب حکومت اگر واقعا به دم سقوط برسن، خب بالاخره آخرین کارتاشون رو ممکنه بازی بکنن و او کسی است که داره کارت وسط رو بالاخره نشون میده به جهانیان که من رفرمیستم، دنبال خشونت و درگیری نظامی با اسرائیل و جهان نیستم. میفهمم که ممکنه ایدئال خیلی از ایرانیان یا حتی شاید جامعه جهانی مثلا یک نفر مثل شاهزاده رضا پهلوی باشه، ولی چقدر عملگرایانه هست اگر به اونجا برسیم؟ فکر نمی کنید که ممکنه آمریکایی ها یک تجربه از داخل رو، یک چیزی که ریسکش احتمالاً از منظر خیلی ها در داخل سیستم آمریکا ممکنه کمتر باشه، در نهایت بپذیرن به یک تغییری که نخواهند دونست بعدش چه اتفاقی میفته؟ این هست. من اصلا یک بارم هم موقع گفتم من اصلا احتمال میدم که آمریکایی ها بخوان به سمت دفع افسد به فاسد برن، اما نه به واسطه حسن روحانی. آدم خیلی تو صف هست، یعنی اینجا حسن روحانی اون سطح رو نداره. گفتم اگر بخواهد باشه، اولا دیگه اون فردا آخوند نخواهد بود. یعنی اگر قرار باشه ولو یک تغییر ظاهری در جمهوری اسلامی قرار بگیره، اون آدم آخوند نخواهد بود. دو اینی که اون جایگاهی رو که او در نهادهای نظامی داشته باشه و جایگاه او در بین نیروهایی که الان بعد از علی خامنه‌ای یا در کنار او میتونن نقش آفرینی کنن، مهمه که اون جایگاه رو نداره. کاتالیزور چی آقای رجبی؟ الان مثلا ببینیم ببخشید حرفتون رو قطع میکنم، الان این مثلا حساب USA به فارسی یا USA در فارسی که بخش فارسی وزارت خارجه آمریکاست، ببینیم یک روز در میان مثلا پستایی در حمایت از نرگس محمدی منتشر میکنه. من نمیگم دوتا رو نمیخوام واقعا ربط بدم به هم، ولی چقدر فکر میکنی که اونها ممکنه فکر بکنن خب یه نفر مثل روحانی یا یه ذره از او منتقدتر از حکومت مثل تایزاده میتونه کاتالیزوری باشه برای تغییر نظام به چیزی که ما بتونیم باهاش تعامل بکنیم؟ اعتقادم به اینه که اون کارت اصلی که آمریکایی‌ها میخوان بازی بکنن اصلا هیچ اشاره‌ای بهش نمیکنن. فکر میکنم شاید خیلی هم سکرت نگرش دارن و پشت پرده، و احتمالاً وقتی جنگ 12 روزه پیش اومد احتمالاً اونها یه گفتگوهایی رو کردن. اما اینه که بله بخواهن به سمت یک پکیج برن شاید، اما تایزاده رو با روحانی یکی نبینید. تایزاده شخصیتی کاملا مختلف داره با اونها، اصلاح طلب شاید نامیده میشه ولی نمیتونیم در چارچوب اونها ببینیم. اما نرگس محمدی و اینها اپوزیسیون داخل که واقعا هزینه داده، واقعا میشه گفتش که نشون داده که اپوزیسیون واقعا وسط باز نیست، کالیتازور نیست، اینها نیست. من فکر کنم اونها اگر بخواهند با قسمتی از داخل کسانی که تو سیستم بودن یا مثلا اونهایی که میخوان تغییر ایجاد بکنن شاید بتونن کنار بیان، اما اونی که بخواد باش کنار بیان قطعا حسن روحانی نیست. دوباره تکرار میکنم، حسن روحانی دنبال جایگاه ولایت فقیه، یعنی دنبال اینه که بگی که آقا خامنه‌ای من باشم. اما موضوع اینه که سیستم چه داخل خود ایران چه سیستم خارج، اینی که دیگه اصلا ولایت فقیه باشه رو باش مشکل دارن. یعنی این دنبال چیزیه که خودش سرمنشأ مشکلات. بابا خودی خامنه‌ای آدمی بود که وقتی
که میخواست. یعنی اگه حرفایی که الان حسن روحانی میزنه رو ما بذاریم سراغ حرفایی که علی خامنه‌ای تو دهه 60 میزد، از علی خامنه‌ای خیلی آدم مثلا روشنفکری بود، کسی بود که علنا در نماز جمعه اومد گفتش که ولایت فقیه، اصلا کسی ولایت مطلقه خاص مثلا رسول و اینها که خمینی خیلی صداش در اومد. بعد خود فرد علی خامنه‌ای شما ببینید موقعی که انتصابش بود، ولی وقتی که اومد در جایگاه ولایت فقیه قرار گرفت دیدیم که چیکار کرد. پس این نیست که مثلا شما فکر کنید کسی الان اون کنار چه داخل چه بیرون نشسته حرف حسن روحانی گوش میده میگه نه این آدمیه پس میشه رو حرفش حساب کرد. موضوع سیستم ولایت فقیه، دیکتاتوری فردیه که مشکل درست کرده و اینجا اگه اتفاقی بخواد بیفتد یا حتی اگر بخواد یک میشه گفت ائتلافی شکل بگیره، ائتلافی حتی برای نیروهای داخل سیستم، کسانی که قبلا تو خود سیستم بودن، اونها قطعا با یک سیستم جدید وارد خواهند شد، نه با سیستم ولایت فقیه که اصلا روحانی دنبالشه. ممنونم. جابر رجبی، تحلیلگر سیاسی. یوتیوبرهای ایرانی از افت شدید درآمد کانال‌های یوتیوبشون در نتیجه به‌روزرسانی‌های جدید این پلتفرم اجتماعی خبر دادن. بنابر گزارش‌های یوتیوب به تازگی با دقتی به مراتب بیشتر از گذشته موقعیت جغرافیایی کاربران رو حتی در شرایطی که از VPN استفاده می‌کنن تشخیص میده. شماری از یوتیوبرهای داخل ایران میگن در نتیجه این به‌روزرسانی درآمدشون حدود 80% کاهش پیدا کرده. مهدی سارمیفر، روزنامه‌نگار علم و فناوری از رجاینای کانادا، به ما پیوسته. آقای سارمیفر، قابل درک است از منظر تجاری اینطور نیست برای اینکه آگهی رو که گوگل حالا یوتیوب به کاربر ایرانی که در ایران نشسته پخش میکنه بازخورد تجاری چندانی طبیعتا نداره. حالا برای مدتی طولانی به واسطه VPN شاید سامانه‌های گوگل متوجه نمی‌شدن که این کسانی که دارن این محتوا رو میبینن کجا قرار گرفتن. اما معنای این برای تولید محتوای فارسی در یوتیوب چه میتونه باشه؟ بله، خب ما شاهد این هستیم که در 3-4 سال گذشته به خصوص خیلی از کاربران تولید کننده محتوای ویدیویی رجوع کردن به یوتیوب. به خاطر همین به اصطلاح شاید میشه گفت باگ یا چشم‌پوشی خاص گوگل، چون گوگل به هر حال یک عالمه سیگنال داره، از روش‌های مختلف میتونه واقعیت اون چیزی که مکان کاربر هست رو بفهمه، اما این سیستم ها یا سیگنال ها رو وصل نکرده بود به مدل تبلیغاتی خودش، ادسنس و ادتک. حالا این کارو کرده به این خاطر که گوگل متعهد همونطور که فرمودید به آگهی دهنده و بازار تبلیغات که بیشترین نرخ تبدیل رو ایجاد بکنه. یعنی اینکه کاربرانی که پول میدن که آگهی محصولاتشون دیده بشه، اون آگهی به آدمی که مربوطه دیده بشه و نیازمند واقعیش هست. اما در طول این مدت 3-4 سال میشه گفتش که یوتیوبرهای فارسی بخشی از درآمدشون از این مسیر بوده. به نوعی میشه گفتش که یک رانت یا میشه گفتش که یک باگ یا یک نوع فریب باعث شده بوده که به هر حال درآمد خوبی کسب بکنن. درآمدی هم بوده که حالا ما در جایی نیستیم که بگیم که حق بوده یا ناحق بوده، ولی خب به نظر غیر منصفانه می اومده که مثلا یک بیزینس آلمانی برای یه جایی در داخل آلمان داره تبلیغ میکنه و چون VPNی که کاربران ایرانی بهش متصل هستن مثلا به سرور یا دیتا سنتری واسه که در اون منطقه هست، تبلیغ برای اون نمایش داده میشه و عملاً پول آگهی دهنده داشته حروم می‌شده. بنابراین منصفانه است که به یوتیوبرهای ایرانی دقت بکنن که از این لحاظ اون گوگل نیست که درآمد اونها رو قطع کرده، بلکه اون تاجرها و بیزینسمن‌ها و شرکت‌های خارجی هستن که میخوان آگهیشون درست نشون داده بشه و اگر گوگل اونها رو به جاهای نامربوط نشون بده، اونها از گوگل خارج میشن، میرن توی پلتفرم دیگه تبلیغ میکنن. بنابراین اونها باید بپذیرن که حالا به هر حال تو این 2-3 سال 3-4 سال که درآمد خوبی داشتن، باید با روش‌های مانتیزیشن و درآمدزایی دیگه روش تمرکز بکنن، برن سراغ اسپانسرینگ، سراغ روش‌هایی مثل دونیشن. بعضی از کانال‌ها از قبل شروع کردن، مثلا کانال‌های سیاسی که نگاه‌های خاصی هست، تقاضا میکنن که علاقه‌مندان بیان از طریق پلتفرم‌های در حقیقت فاند ریزینگ بهشون کمک کنن، یا بسیاری از اون در حقیقت تولید کننده محتوای طنز، محتوای سرگرم کننده رجوع کردن به اسپانسرینگ از شرکت‌های مختلف داخل ایران. آگهی میگن که جدا از اون آگهی‌های گوگل پخش بشه، باید به هر حال شرکت‌ها برن سراغ این، چون اصل قضیه این که گوگل متعهد به کسی که پول میده که اون پولش رو درست براش صرف بکنه، وگرنه دیگه اون فرد نمیاد به گوگل پول بده.
به گمان من فقط در مورد تولید کننده های محتوا در داخل ایران نیست، بخش قابل توجهی از کاربران یوتیوب در بیرون از ایران هم مثلا در آمریکای شمالی، در اروپا هم محتوا تولید میکنن، منتها به فارسی است. خب بخش قابل توجهی از بینندگانشون در ایرانن. بله، کاربرانی که مخاطب فارسی زبان دارن دوچار مشکل شدن و اونها هستن که باید به دنبال راههای دیگه مونتیزیشن بگردن و این خب به هر حال کمک میکنه به پالایش محتوا، چون که بسیاری از اینها به هر حال از مسیری درآمدزایی داشتن که مستقیما به کیفیت کارشون برنمیگشته و حالا مجبورن که کارو بهتر بکنن. ممنونم از شما. مهدی سالمی‌فر، روزنامه‌نگار علم و فناوری از رجاینا کانادا. و ممنونم از شما که بیننده برنامه 24 امشب بودید. برنامه رو کمی دیرتر میتونید دوباره در یوتیوب ایران اینترنشنال ببینید.